درود دوست عزیز، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدی. این ویدیو متعلق به سریال شهر دور قسمت 11 ترکیه هستش. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. آلیا شروع میکنه به گریه و ناراحتی و از خونه میزنه میره بیرون و جهانم به دنبالش میره. شاهین داره میره دنبال ناره که مادرش بهش زنگ میزنه و میگه پدرتو بردن بیمارستان و بهش چاقو زدن. شاهینم تصمیم میگیره به جای اینکه بره سمت ناره بره بیمارستان. آلیا با ماشین میره روی یه تپه خاکی و جهانم که دنبالشه میره از ماشین میارتش پایین و سر آلیا زخمی شده و میگه میخوام برم. همه چیزو خودم رو فراموش کنم. شوهرم من به خاطر پسرم منو محکوم کرده. تو رو هم محکوم کرده. من میتونم از خودم و پسرم محافظت کنم و از اینجا برم. من یه ذره بوران رو نشناختم. اینقدر که کور بودم. جهان میگه بوران به خاطر اینکه شماها رو خیلی دوست داشت این تصمیم رو گرفت. میخواست ازتون محافظت کنه. منم به خاطر خانوادم هر کاری که میگفتم انجام نمیدم و انجام دادم. آلیا متوجه میشه که فلش رو عزت برای جهان آورده و جهانم میفهمه که یکی توی بیمارستان فلش رو گذاشته توی کیف آلیا. وقتی که میرسن خونه آلیا به صداقت میگه شما اون فلش رو گذاشتین توی کیفم؟ صداقت میگه اگر میخواستم بفهمی تو کیفت نمیذاشتم، میذاشتم جلوت. حالا که فهمیدی جریان چیه و جهان از سر اجبار باهات ازدواج کرده از اینجا بذار و برو. آلیا میره توی اتاقشون و جهان به مادرش میگه اون دختر به اجبار من ازدواج کرده. حتی اگر بخواد ازم جدا بشم من طلاق نمیگیرم. دیگه بی خودی زبون نریز. وقتی شاهین میرسه بیمارستان میبینه که دمیرم اونجاست و میخواد باهاش درگیر بشه. دمیر بهش میگه آدم بابات که از همه بهش نزدیکتر بوده رو جهان خریده و دستور داده که به بابات چاقو بزنن. اجملو با آمبولانس میارن میرسونن بیمارستان. نارم که منتظر شاهین بوده برمیگرده هتل. آلیا فلش رو از جهان میخواد و جهان میگه اون فیلم رو پاک کردم و فلش رو بهت نمیدم. آلیا باز ناراحتی میکنه و بحث رفتنش با پسرش رو پیش میکشه. جهان میره جلوش وای میسته و با اخم نگاهش میکنه. بعدم میره بیرون و به مینه زنگ میزنه و مینه تصمیم میگیره که اون شب جواب نده. ارول بهش خبر میده که اجمل رو میخوان ببرن بیمارستان یونجا. صداقت وقتی که میفهمه اجمل نمرده عصبانی میشه و میگه چرا نکشتیش؟ جهان به مادرش میگه تو توی این مورد دخالت نکن. یه چیزایی هست که نمیدونی به من بسپار. از فاجالی و کایا و قدیر اظهاریه میگیرن و ارول میگه فاجالی توی اظهاریه‌اش گفته که میخواستم دفاع کنم. جهان به ارول میگه من باید کایا رو ببینم. ملاقاتشون صورت میگیره و کایا به جهان میگه اگر عمو اجمل بمیره من دیگه نمیتونم زرین رو ببینم. همینطوری هم رسیدن ما به هم داره غیر ممکن میشه. صبح ناره به گوشی شاهین زنگ میزنه و فیدان گوشی پسرش رو جواب میده و به ناره میگه دیگه به شاهین زنگ نزن. ناره تمام اساس هتل رو به هم میریزه و میشینه به گریه کردن. آلیا میره سر قبر شوهرش و یکم گریه وزاری میکنه و میگه من هیچ وقت تو رو نشناختم و فکر کردم که زندگی زناشویی خوبی داشتیم. الانم اینجا یه زندگی زناشویی دارم که اصلاً بهم تعلق نداره. تو وقتی که اون فیلم رو ضبط کردی از من دست کشیدی. شایدم قبلتر از اون دست کشیده بودی. الانم من ازت دست میکشم. انگشترش رو در میاره و میذاره رو خاک بوران. بعدم به کنسولگری کانادا تماس میگیره و اونا میگن پاسپورت آماده است و قرار میشه که بفرستن به بیمارستان. جهان میره بیمارستان و از مینه راجب فلش پرسجو میکنه و اونم انکار نمیکنه و میگه از جیبت پیدا کردم. میخواستم که اونم ببینه. از زندگیمون بره بیرون. چون که تو هر لحظه داری از من دورتر میشی و به آلیا نزدیکتر میشی. تو داری عاشق آلیا میشی. اصلا نمیفهمی که من چقدر این احساسات اذیتم میکنه. مینه میره بیرون و شروع میکنه به گریه کردن و دمیر میاد جلوشو میگیره و میگه نکنه که جهان ترکت کرده. من آماده کمک کردن بهت هستم. فقط کافیه که بهم زنگ بزنی. جهان وارد اتاق اجمل میشه و اجمل و زنش بهش بد و بیراه میگن و شاهین میگه تو واقعا این کارو کردی؟ تو نمیفهمی که اون بابامه؟ دست به یقه میشه و جهان میگه کایا هم داداشته. چون که عصبانی هستی نمیدونی داری چی کار میکنی. شاهین میگه اگر بابام میمرد میخواستی چی کار کنی؟
جهان میگه اگر میخواستم بکشمش میکشتم. آلیا میاد و میبرتش بیرون و برخلاف چیزی که جهان فکر میکنه که الان میخواد بهش بگه که تو یه قاچاقچی پس فطرتی، آلیا بهش میگه تو یه مرد غمگینی که سنگینی بار کل خانواده روی دوشته. تو سعی میکنی به جای اینکه زخمای خودتو التیام بدی، مشغول جمع کردن آوارهای دیگران باشی. جهان میگه اگر پدرم زنده بود قضیه متفاوت میشد و من اصلاً برای اینکه رئیس خانواده باشم پرورش داده نشدم، چون که بوران بود. شاهین به ناره زنگ میزنه و براش جریان اینو که پدرش رو میخواستن بکشن و تعریف میکنه. همون موقع هم صداقت میاد داخل و گوشی ناره رو قطع میکنه و بهش میگه میخواستی بری بغل شاهین؟ میخواستی باهاش فرار کنی؟ نمیدونی که چند نفر هستن که برای من کار میکنن؟ تو نمیتونی مخفی بشی، راه بیفت. 2 تا از آدماشو خبر میکنه که ناره رو با خودشون ببرن. مظفر به جهان خبر میده که صداقت خانم ناره رو پیدا کرده و داره میبره به عمارت ماردین. آلیا هم با جهان راهی میشه که برن خونه ناره. صداقت ناره رو میبره توی خونش و به اوزگان میگه پدر بچه توی شکمش تو بودی. در مورد شاهین هم دیگه این مسئله تکرار نمیشه. چون که جهان دستور داده که پدر شاهین رو چاقو بزنن. میدونی که ما هیچ کاری رو بدون جزا نمیذاریم. اصلاً هم ازت خوشم نمیاد. ولی اگر رفتار تو تغییر بدی میتونم نظرمو در مورد تغییر بدم. یعنی میتونی جون سالم به در ببری. رفتار تو نسبت به ما عوض کن، منم ازت حمایت میکنم. ناره داد و بیداد میکنه که مگه من اشیا هستم. صداقت میگه تو بدون اجازه من با این یارو عقد کردی، حالا هم همینجا میمونی. جهان و آلیا وقتی که میرسن دیگه صداقت رفته و اوزگان میخواد جلوشون رو بگیره که نرن داخل. میرن پیش ناره و یکم دلگرمیش میدن و جهان میگه میدونم که مامانم تو رو به زور آورده اینجا، ولی اگر میخوای برگرد عمارت. ناره قبول نمیکنه و یکم سرد با جهان صحبت میکنه و وقتی که میبینه جهان ناراحت شد ازش عذرخواهی میکنه. آلیا بهش میگه فردا بیا چکاپت کنم. همینطوری گذاشتی و رفتی. وقتی آلیا و جهان میرسن خونه میبینن که زینب داره دنیز رو تاب میده و صداقت به آلیا میگه ببین چقدر خوب داره براش مادری میکنه. جهان مادرشو میکشه کنار و بهش میگه مبادا که بی خبر از من کاری بکنی در مورد اجمل. اجمل و فیدان دخترشون رو تحت فشار میذارن که باید اظهاریت رو توی دادگاه عوض کنی و بگی که کایا از قصد به صدات شلیک کرده. آلیا برای جهان چایی میبره و جهان خیلی خوشش میاد و سعی میکنه که با آلیا ارتباط بگیره و ببینه که آلیا از چی خوشش میاد و یکم نسبت بهش شناخت پیدا کنه. شاهین به پدرش میگه نباید این خیانت رو بکنیم در حق کایا، ولی پدرش بهش پرخاش میکنه و بعدم دروغ میگه که من کاری با برادرزادم نداشتم. اونا میخواستن منو بکشن. دمیر میاد توی اتاق و شاهین باهاش درگیر میشه و دمیر سعی میکنه ذهن شاهین رو نسبت به جهان برگردونه. اجمل به شاهین میگه من اگر برگردم زندان اونجا کشته میشم. باید فرار کنم. کایا توی زندان آهنگ مورد علاقه خودش رو زرین رو میشنوه. یاد زمانی میفته که با هم رفته بودن کافه. زندانبان گوشی رو میاره و میگه از سمت آقا جهانه. کایا به زرین که نشسته توی بیمارستان و داره گریه میکنه زنگ میزنه و زرین هم به خاطر گریه شدید نمیتونه باهاش صحبت کنه. زندانبان گوشی رو میده به قدیر و میگه آقا جهان گفتن حتما تو هم یه نفر رو داری که زنگ بزنی. قدیر زنگ میزنه به پاکیزه و پاکیزه هم از اون ور سرش داد و بیداد میکنه که تو چطور رود میشه که به من زنگ بزنی. مظفر گوشی رو از دست دخترش میگیره و یکم با قدیر صحبت میکنه و بهش دلگرمی میده. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. صبح ندیم اومده پیش جهان و میخواد از اتفاقی که برای اجمل افتاده سوء استفاده کنه. ولی جهان بهش میگه برو به طایفه ها بگو همین روزا حمل و نقل انجام میشه. اگر به من اعتماد ندارن برن هر کاری که عشقشون میکشه بکنن. من میتونم به تنهاییم کامیونا رو از مرز رد کنم. اوزگان سعی میکنه که بحث رو به حسادت بکشونه و با ناره 1-2 میکنه. ولی ناره بهش میگه بیا با هم یه توافقی بکنیم حالا که مورد حمایت مادرم قرار گرفتی. من دیگه کاری با شاهین ندارم. تو هم به من دست نمیزنی و اتاقمون رو از هم جدا میکنیم ولی کسی از این موضوع خبردار نمیشه. اوزگان به شرط اینکه دیگه ناره با شاهین نباشه قبول میکنه.
جهان وقتی میاد خونه اومو بهش میگه آلیا خانوم امشب شیفت هستن. صداقت به اومو قهوه ساده سفارش میده و قهوه رو زینب میبره توی اتاق جهان. جهان بهش میگه کسی بهت نگفته وارد این اتاق نشی؟ مامانم تو رو فرستاده؟ زینب میگه صداقت خانوم فرستادن. جهان میگه تا وقتی که از این خونه نرفتی از اتاقت بیرون نیا. بعدم از اتاق میاد بیرون و از کنار صداقت رد میشه و به اومو میگه دیگه کسی نباید به جز آلیا خانوم وارد اون اتاق بشه. به مظفرم سفارش اینو میکنه که ترتیب رفتن زینب رو بده. وقتی صداقت میپرسه کجا میخواد بره، جهان میگه به تو مربوط نیست. صداقت میگه نمیتونی با من اینطوری صحبت کنی. جهان میگه تا وقتی که به این کارات ادامه بدی بدتر از این باهات صحبت میکنم. کافیه دیگه. توی بیمارستان آلیا به شاهین میگه با دکتر باباتون صحبت کردم. حالش خوب میشه. فیدان بهش حمله میکنه که آره زودتر خوب بشه که بفرستینش زندان. جهان همون موقع میرسه و آلیا رو میکشه کنار و میگه با اینا سر و کله نزن. میره جلوشون و میگه من اینجا هستم. هر حرفی دارین به من بگین. شاهین مادر و خواهرش رو میفرسته توی اتاق اجمل و به جهان میگه بابام گفته که وقتی برگرده زندان کار نیمه تمومت رو تموم میکنی. جهان میگه اگر میخواستم این کارو بکنم تا حالا کرده بودم. ولی اگر بابات جرأت داره دوباره دستش به کایا بخوره اون وقت میبینی که چی میشه. صداقت آدم اجیر کرده که برن بیمارستان و اجمل رو بکشن. جهان میره اتاق آلیا و ازش عذرخواهی میکنه به خاطر رفتار فیدان و یکم با هم گپ میزنن و بهش میگه از این به بعد بهم بگو که کی شیفت هستی چون که نگرانت میشم. صبح بسته پستی برای آلیا میرسه بیمارستان و مینه میگه ببرین بذارین توی اتاقش. بعدم یواشکی خودش میره بسته رو باز میکنه و میبینه که پاسپورته. خوشحال میشه و میگه پس کارساز بوده میخواد فرار کنه. دوباره بسته رو چسب میزنه. دنیز و آلیا دارن راجع به تولد دنیز صحبت میکنن و دنیز دوست داره که مثل گذشته سوارکاری کنه. جهانم صحبتاشون رو میشنوه. بعدم میره به کایا زنگ میزنه و بهش امیدواری میده که یه هفته دیگه دادگاه برگزار میشه و یکم تحمل کنی آزاد میشی. بیرول میگه وضعیت روحی کایا اصلا خوب نیست. بریم محل حادثه ببینیم شاهدی چیزی بوده یا نه. دوربینای امنیتی چیزی پیدا میشه یا نه. آلیا میرسه اتاقش و پاسپورت رو میبینه و میذاره توی کیفش. ناره میره بیمارستان برای چکاپ و اونجا شاهین رو توی حیاط میبینه. بهش میگه دیگه منتظرت نمیمونم شاهین. چون که سومین باری وجود نداره. میره اتاق آلیا و آلیا یکم آرومش میکنه و جریان فلش رو مطرح میکنه و از ناره میپرسه به نظرت کی میتونه اون فلش رو گذاشته باشه توی کیفم؟ حتی کار مامانت هم نبوده. ناره خودشو به ندونستن میزنه و آلیا بهش میگه آماده شو با همدیگه بریم برای تولد دنیز کیک بپزیم. وقتی که میرسن خونه میبینن که همه جا تزیین شده و جهان برای دنیز جشن تولد تدارک دیده. آلیا کیک تولد دنیز رو میاره و براش تولدت مبارک میخونن و صداقت هم شعر تولدت مبارک رو با اسم جهان میخونه. دنیز کیکش رو فوت میکنه و صداقت بغلش میکنه و میگه عمر طولانی داشته باشی جهانم. زودتر بزرگ شو که ستون امارتمون بشی. جهان به دنیز میگه یه سورپرایز دیگه هم برات دارم. اسب سواری. دنیزو میبرن به استبل اسبا و براش یه اسب کوچیک خریده. دنیز اسمشو فرفری میذاره و آلیا هم ازشون عکس میگیره. تو زمانی که آلیا با پسرش مشغوله، ناره از جهان راجع به رابطش با مینه سوال میکنه و بهش میگه اون زن به دردت نمیخوره. تو میترسی که عاشق آلیا بشی. ولی جهان میگه این بحثو تمومش کنیم. آلیا کی ما بوده؟ دقت کن به این مسئله. صداقت داره هماهنگی کارای اجملو میکنه و مامورش بهش میگه خانوادش کنارشن ولی شب میرن و ما کارمونو انجام میدیم. دنیز از جهان و مادرش میخواد که اونا هم اسب سواری کنن. جهان سوار اسب میشه و به آلیا میگه محکم شکم منو بگیر. اسبو میتازونن و میرن توی بیابونا. موقعی که استراحت میکنن جهان از آلیا میپرسه چرا انگشترتو درآوردی؟ آلیا میگه من از بوران دست کشیدم. باهاش خداحافظی کردم. دیگه بوران فقط پدر پسرمه. آلیا و جهان وقتی که دنیزو میخوابونن دنیز میگه متشکرم بابا روز خوبی بود. حالا هر دوشون دگرگون میشه.
میاد دنبال آلیا که ببرتش پیش زینب. 2 از آدمای صداقت لباس دکتری میپوشن. صداقت جهانو خبر کرده و میگه این دختره ته دلش میخواد که اینجا بمونه. فهمیدم که میخوای کجا بفرستیش. حاج آقا خبر کردم که عقد دینی براتون بخونه. اگر که باهاش عقد نکنی به خانوادش میگم بیان ببرن بکشنش. جهان میگه باشه. دختره رو بیارین اینجا، حاج آقا رم صدا کنین که زودتر عقد کنیم و همه به خواستشون برسن. آلیا هم که مشکلی با این قضیه نداره. آدمای صداقت پلاکارت کشیدی شب به گردنشون آویزون کردن و ژاندارما هم میذارن که اونا برن داخل. آلیا و زینب میان تو اتاق صداقت و جهان همه چیز رو مختصر برای آلیا تعریف میکنه و میگه اگر حرفی داری بزن. آلیا میگه عالیه، 2 حرف برای گفتن دارم. اولش این که به عنوان پزشک دارم میگم که زینب حدود 16 هفته از حاملگیش میگذره. بدون اینکه فکر قبل و بعدش باشین دختره رو آوردین اینجا. دوم اینکه نوه‌ای که حسرتش رو داشتین 5 ماه دیگه توی بغلتونه. صداقت حمله میکنه به زینب و میگه چطور تونستی که گولم بزنی؟ زینب میگه من و یکی همدیگه رو دوست داشتیم. بابام نمیذاش با همدیگه باشیم و ما مخفیانه در ارتباط بودیم. جهان زینب و آلیا رو میفرسته برن و به مادرش میگه یه نگاه به حال و روز خودت بنداز. تلفن صداقت زنگ میخوره و آدمش میگه قبل از اینکه افرادمون کارشون رو تموم کنن مظفر ژاندارمری رو فرستاد داخل اتاق. آقا جهان دستور داده بوده. صداقت به جهان میگه چرا همچین کاری کردی؟ تو باید بچه دار بشی. جهان میگه مامان هیچ کس رو نمیکشی، نباید سرخود کاری کنی. صداقت با ناراحتی میگه از این کار پشیمون میشی، حقیقت برملا میشه. جهان پیگیر میشه که حقیقت چیه؟ اصرار میکنه و صداقت میگه بوران پسر اجمله. اگر اجمل اینو بفهمه مصیبت بار میشه. جهانی که میگی پسرمه نوه اجمله، آینده اونه. اگه بفهمه نوم رو ازمون میگیره. مرسی که تا اینجا همراه هم بودین. با توجه به این شوک آخر داستان که بوران پسر اجمله فکر میکنین که جهان اجمل رو بکشه؟ تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.